دو تا ساعت شیائومی، یکی ایمیلاب، یکی میبرو، هر دو زیر 1,000,000 تومان. سلام میلاتلیای عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز میخوایم دو تا ساعت هوشمند بررسی کنیم که هر دو مربعی شکلن. ساعت‌های مربعی شکل به خاطر اینکه طرح شبیه اپل واتچ دارن کلا پرطرفدارترن. علاوه بر این ساعت‌ها و دستبندهای هوشمندی که تو بازه 1,000,000 تومان قرار میگیرن معمولا تو بازار پرفروش میشن. مردم انگار تقاضا برای خرید این ساعت‌های هوشمندشون بیشتره و این دو تا ساعت هوشمندم تو این بازه قیمتی هست. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینیم همین الان یه استاپ کنید، کانال هیلاتل رو سابسکرایب کنید. اونجا کلی ویدیو بررسی ساعت هوشمند و دستبند هوشمند هست، هم مقایسه هم به صورت تکی که میتونید ببینید و یه راهنمایی خوب باشه براتون اگه قصد خرید اینجور گجت ها داشتید. ایمیلاب WCF1 و میبرو C2 دو تا ساعتی که هر دو زیر مجموعه شیائومی ان و علاوه بر اینکه تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه مقایسهشون کنیم، میخوایم به صورت تکی هم بررسی کنیم ببینیم که ارزش خرید دارن که با 1 تومن هزینه یه همچین ساعتی داشته باشیم یا نه. هر دو ساعت یک موازه 69 صدم سایز صفحه نمایششونه و یه حاشیه بزرگ و بد شکل داره. علاوه بر اینکه خیلی زیاده حاشیه‌اش نامتقارن هم هست، یعنی قسمت پایین خیلی حاشیه زیادی داره، بعد بالا حاشیه‌اش کمتره و این یک کمی تو مخه. جنس بدنه پلاستیکیه. میبرو یه مقدار بزرگتره با اینکه در نهایت سایز صفحه نمایشش همونه 1,69 ولی انگار ابعاد ساعته با اون قالب و فریم دستگاه در اصل بزرگترش کرده. بند سیلیکونی خیلی ساده با یه سگک که خیلی یک نواخت و پیرمردی و بدون هیچ نوآوریه. خب دیگه توی ساعت ارزون قیمت قرار نیستش که بند جدیدی هم ما ببینیم. بریم سراغ صفحه نمایش. هر دو ساعت اشتی صفحه نمایششون، اما اینجا میبرو یه قدم جلوتره و به نظر من غلظت رنگا توش با کیفیت‌تر و بیشتره. رنگا رو که میبینید حس بهتری دارید. توی ساعت ایمیلاب وقتی رنگا رو میبینید انگار یه حاله‌ای روش هست، انگار یه لایه روش کشیده شده و جذابیت رنگا کمی کم شده. بریم سراغ باتری و ببینیم که هر کدوم چند روز میتونن شارژ نگه دارن. میبرو C2 با یه استفاده معمولی که سنسورها رو استفاده بکنید، نوتیفیکیشن بیاد و خلاصه عادی رو مچ دستتون باشه و چیزی رو خاموش نکنید، 6-7 روز میتونه بهتون شارژ بده. اما ایمیلاب تقریبا میتونه 2 هفته بهتون شارژ بده و اینجاست که کامل یه قدم میفته جلو. پس اگه باتری بهتری میخواید میتونید ایمیلاب رو انتخاب کنید. حتما نباید انتظار داشته باشید که تو این بازه قیمت ساعتتون خیلی ضد آب باشه و به نظر من بهتر که رعایتش رو بکنید. ولی خب هر دو ضد آب هستن و استانداردهای معمولی دارن. WCF1 تا فشار 3 اتمسفر ضد آب هست، اما میبرو C2 تا فشار 2 اتمسفر. خودش هم اومده پیشنهاد داده که برای غواصی اصلا ازش استفاده نکنید، یعنی خودش میدونه خیلی در مقابل رطوبت و آب تو عمق نمیتونه مقاومت داشته باشه. پس در حد دست شستن و بارون و ورزش اینا حساب کنید. در حد شنا کردن به نظر من هیچ کدوم حساب نکنید. چند تا چیزو با هم دیگه ندارن، مثلا مکالمه ندارن، GPS توشون استفاده نشده، پشتیبانی از ایموجی ندارن و اما ایمیلاب پشتیبانی از زبان فارسی هم نداره که کامل یه قدم این سری پرتش کرد عقب و به جاش میبرو پشتیبانی از زبان فارسی داره. البته بگم تو اینم پیاما رو نشون میده ولی حروف در هم و بر هم چسبیده و قاطی نچسبیده و در هم یه جوریه که خلاصه اون پیامه رو حدسی باید بخونید. در عمل خیلی جواب نیست ولی یکی کمی بهتره و پیامه قابل خوندن. ویژگی سلامتی یکسانی دارن. هر دو میتونن ضربان قلب شما رو اندازه‌گیری کنن، میزان اکسیژن خونتون رو اندازه‌گیری بکنن. هر دو میتونن سطح و کیفیت خوابتون رو اندازه‌گیری بکنن و خیلی چیزای دیگه مثل مسافت طی شده، کالری مصرف شده، اما تعداد حالت‌های ورزشی هم توشون برابر نیست. میبرو C2 فقط 20 تا حالت ورزشی داره در حالی که ایمیلاب 70 تا حالت ورزشی داره. از 20 تا حالت ورزشی C2 5 تاش کم حرفه‌ای تره، یعنی اطلاعات کاملتری رو در اختیارتون قرار میده. بقیه‌اش 15 تا بقیه فقط میتونن که در اصل کالری مصرف شده به اضافه زمان رو نشون بدن، خیلی حرفه‌ای نیستن. تو ایمیلاب هم همینطوره، یه تعدادی از حالت‌های ورزشی حرفه‌ای‌تر با جزئیات بیشتر مثل مسافت طی شده، سرعت میانگین، تعداد قدم برداشته شده، منظورم این اطلاعاته، و یه تعدادی دیگه فقط به صورت تایمر و مصرف کالری هست. این مشخصات دو تا ساعت بود. حالا بذاریمشون کنار و ببینیم که وقتی باشون کار میکنیم چه حس و چه تجربه‌ای داریم. توی کار کردن با میبرو هم گرافیک‌های بهتری میبینید، هم عملکرد لمس بهتره، یعنی
واکنشش به لمس دست شما یکم سریعتر و جذابتره، هم روونتر میتونید با منو کار بکنید. تو ایمی لب اینطوری نیست، یه جایی سرعت خیلی زیاده، در حد اینکه مثلا میخواید تو انتخاب یه قسمتی از منو دارید اسکرول میکنید، در میره از زیر دستتون، دوباره باید برگردید بالاتر. یه جاهایی هم کندی احساس میکنید، لگ احساس میکنید، مثلا میخواید برگردید یه صفحه قبلتر، یا توی نوتیفیکیشناتون دارید جابجا میشید، داخل نوتیفیکیشن شدید، حالا میخواید یه بک بزنید و اینجاها اون کندی است که یکم اذیتتون میکنه. اول ویدیو بهتون گفتم یه مقدار رنگ و نورم توش عجیب و غریبه، انگار مثلا یه کاور توسی رنگ کم رنگی روش کشیده شده، رنگا جذابیت خاصی ندارن، واسه همین در مجموع حس کار کردن باهاش کمی ضعیف‌تره و احساس میکنم که ترجیح میدم بیشتر با میبرو کار کنم. دقت کنید که هر دو ساعتایی که تو رنج 1 میلیون تومنن و هر دو نسبت به ساعت‌های بالاتر از خودشون هم رابطه کاربری ضعیف‌تری دارن، هم رنگ و لعاب ضعیف‌تری دارن و هم میزان روشنایی صفحه نمایششون کمتره. ولی تو مقام مقایسه با همدیگه و با ساعت‌های همرده خودشون احساس من اینه که میبرو ساعتی که رابطه کاربریش یک کم بیشتر روش کار شده و روونتر بودنش حس بهتری به ما میده. راستی یه شباهت دیگه هم باید بهتون بگم، اپلیکیشن گلوری فیت و میبرو فیت که اپلیکیشن های مجزایین خیلی شبیه به همن و واسه همین از نظر استفاده تو اپلیکیشن هم این دوتا ساعت خیلی شباهت دارن به هم. تو جنبندی هیلاتلی مرور خلاصه نسبت به کل ویدیو اگه بخوایم بکنیم باید بگیم پس میبرو شد ساعتی که صفحه نمایش جذابتری داره، یکم کار کردن توش روونتره، پشتیبانی از زبان فارسی هم داره، اما ایمی لب شد ساعتی که باتری قوی تری داره و تعداد حالتهای ورزشی بیشتری داره. پس اگه قصد خرید ساعت تا رنج 1 میلیون تومان داشتید، بر اساس اینکه کدوم یکی از این قسمت ها برای شما اهمیت بیشتری داره میتونید انتخاب بکنید و بین این دوتا یه گزینه مناسب رو برای خرید داشته باشید. امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه و یه راهنمای مناسب باشه برای خرید ساعت هوشمند یا حتی دستبند هوشمند 1 تومانی و پیشنهاد ما همچنان اینه که برند بخرید و از نونیمای بازار هیچ گزینه‌ای رو انتخاب نکنید. دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا دیدید.